مؤلف ترانه سبزینه. منم آن فرزند جگر سوخته زخمهایم آغشته با نمک روزگار. من آن غریبی که در ملکی بیگانه برای به دست آوردن رزق روزی آواره شده از تقدیری تلخ و سرنوشتی پر از درد و غم داشتم، گاهی از زندگی بیزار. من آن فرزند هستم که به سری سیله‌ای دستانی اوچه من ندیدم، به سری پندون نصیحتی او را نشنیدم، به سری کنار اون ننشستم و به سری چهره زیبا و نگاه گرمی چشمان او را ندیدم. اوچه جان، همیشه میپرسیدی که من در چه حالم. نوابسته گاهی بیمار میگشتم، لیک همیشه برایت میگفتم که خوبم اوچه جان، خوبم. هرگز نمیگفتم مریض و خسته خار و خرابم، زیرا من تحمل رنج چشمانی تو را نداشتم اوچه جان. اوچه جان، خبری مرگ ناگهانی تو را فهمیدن دلم را پاره کرد و نفسم را تنگ و چشمانم را باشد پرنم کرد. ولی چی کنم آخر پیش تقدیری که خداوند برایم داده است. من بیچاره، قسمت مرا اینجا بند کرد. روزی مرگت نتوانستم که آمده با تو الوداع بگویم. غریبی نگذاشت تا بوتی اوچه ببینه. یک بار دیگر چهره زیباشم مسیله کنم. آه تقدیری تلخ و سرنوشت شوم، من از تو به کجا گیره کنم؟ سببی به وطن برگشتنم اوچه جان همیشه بهانه دیداری تو بود. بویت مرا به سوی تو میکشم. من حالا به وطن برگشتم اوچه جان، فرزندی در بدرت پشتی درت آمده است، ولی تو نیستی. آخر من حولی بی اوچه را چی گفته درم؟ اوچه دیگر است، بوی اوچه دیگر است، حولی و بام و دری اوچه دیگر است. اوچه لخت جگرم، از این پس دیگر نیستی در برم اوچه. آخر تو بکی با این قسمت تلخ و شورم دامنگیری تقدیر بشوم اوچه. اوچه جان، اگر کنارم می بودی شاید این زمان دلم اینقدر پر علم و چشمانم پر نم نمی بود. به دست سری تو شده من یتیمی آواره، نزدی هر کس و کوی شدم بیگانه. این خانه شده است به مثل ماتم خانه، به تو یتیمی بپناه. اوچه جان، من یاد کردم دو چشم و ابروی تو را، من یاد کردم چهره چون ماهی تو را، من یاد کردم کلچه های خوشبوی تو را. من آخر صدقه شوم پیچه های سفید هر تار موی تو را. من چقدر پزمان شدم نصیحت و جنگ تو را. اوچه جان،
بالای کتی حولی زیر سایه بید با همسایه ها نشستن هایت غنیمت بود. بالای زانو هایت خواب کردن هایت غنیمت بود. با مهر مرا نوازش ها کردن هایت غنیمت بود. حولی و بام و دری پدر به تو خالی است. درون قلب غمدار من جای تو خالی است. زمین و آسمان من راضیم از تو، ولی تو از من آیا راضی رفتی؟ ای اوچه جانم. zifostudio.com غریبی نگذاشت تا ба канали мо Zifo Studio обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. یک باری دیگر چهره زیباشم مسیله کنم. آه تقدیری تلخ و سرنوشتی شد.